این دختر یک زمانی معروفترین و محبوبترین ستاره دنیا بود، ولی از سال 2017 یه مشکلی وجود داره. صدایی که میشنویم صدای اون نیست. چشمایی که بهش نگاه میکنیم دیگه اون برقی رو نداره که کل دنیا رو تکون میداد و یک سوال برامون به وجود میاد. آیا سلینا گومز از اون بیمارستان زنده بیرون اومد؟ آیا هیچ وقت اون جراحی موفقیت آمیز بود و سلینا تونست قصر در بره؟ تئوری کلون شدن سلینا گومز اینترنت رو تو بحت فرو برده، مخصوصا بعد از منتشر شدن اسناد و ایمیل های اپستین. آیا این ستاره واقعا از بینمون رفته؟ آیا کسی که این روزا به عنوان سلینا میبینیم در واقع جینا دیویسه؟ و آیا معنی تتوی روی دست جاستین بیبر که تصویر سلینا با بالهای فرشته است نشونه ای از مرگ اون در سال 2017 توی این ویدیو با هم بررسی میکنیم. سلام، من پرامم و خوش اومدیم به یه قسمت دیگه از ویک شو. تو این قسمت از ویک شو قراره که راجع به تئوری کلون شدن سلینا گومز صحبت کنیم. بچه‌ها مدت ها بود این همه درخواست بابت یه ویدیو نداشتیم و توی هر کامنتی رو باز میکردی، هر پیامی رو باز میکردی، حتی توی خیابون دیدمتون، توی شهر کتاب دیدمتون و شما میگفتین چرا راجع به سلینا گومز و تئوری کلون شدنش صحبت نمی‌کنی و من قول داده بودم که این کار رو انجام میدم و صداتون رو شنیدم. الان قراره که این ویدیو رو با هم تماشا کنیم. البته شما تماشا میکنید، من ضبط میکنم. جاست این کیس این ویدیو رو برای بار دوم دارم ضبط میکنم چون لکنتم خیلی زیاد شده و ویدیوی اول رو دوست نداشتم چون بعد هی کات میشد و گفتم دوباره شروع کنم به ضبط کردن. قبل از هر چیز فراموش نکنین که کانال رو سابسکرایب کنین، زنگوله بغلش رو بزنین که هر وقت که ویدیو گذاشتم اولین کسی باشین که میبینتش و با لایک کردن و کامنت گذاشتن هم میتونین کلی حمایتم کنین. و بچه‌ها لطفاً کمکم کنین زودتر به 100 تا سابسکرایبر برسم. خیلی فاصله است هنوز، ولی من واقعا لوح یوتیوب رو میخوام. سال هاست که دارم اینو میگم، من لوح یوتیوب رو میخوام. اگه سابسکرایب نکردی لطفاً سابسکرایب کن، اینجوری میتونی کلی کمکم کنی. بیشتر از این وقت تلف نکنیم. اگه میخواین راجع به این موضوع بیشتر بدونین تا آخر ویدیو همراه باشین. سالهاست که مردم منتظر بازگشت سلینا گومزن، همون دختری که جزو تأثیرگذارترین افراد جهان بود و تمام دنیا تماشاش میکردن. یک دختر با اعتماد به نفس، خوش صدا و هنرمند که کنسرتاش در کسری از ثانیه رزرو میشد و ملکه فضای مجازی نام داشت. هیچکی به محبوبیت اون نمیرسید. اون یه تن دل صدها میلیون نفر رو تصاحب کرده بود، جوری که همه از درخشیدنش کیف میکردن، با خوشحالیاش خوشحال میشدن و با گریه‌هاش گریه میکردن. هیچ کس تو تایمی که الان داریم توش زندگی میکنیم به محبوبیت و تاثیرگذاری اون موقع سلینا وجود نداره. یعنی توی آرتیستای الان ما کسی رو نداریم که مثل اون دوره سلینا گومز همه اقشار در همه سنین عاشقش باشن و انقدر محبوب و تاثیرگذار باشه. همه چیز راجع به سلینا بود. اون دنیا رو تو مشتش داشت. آلبوم‌های بی‌نظیر، تک آهنگ‌هایی که هنوز مردم زمزمه‌شون میکنن، کنسرت‌های پر انرژی و تورهای جهانی که تا ابد تو ذهن همه میمونن. همه چیز برای بیشتر درخشیدنش مهیا بود تا 19 ژوئن سال 2017. The superstar posted the shocking news on Instagram along with this photo of her in the hospital after the operation. Was diagnosed with lupus 5 years ago, and the autoimmune disease attacked her kidneys. Gomez hospitalized after an alleged emotional breakdown. Inside Selena Gomez's shocking hospitalization, the celeb recently entered a treatment facility to address her ongoing issues with anxiety and depression. Justin Bieber visibly disheveled shortly after news broke that his ex Selena Gomez was hospitalized. بعد از عمل جراحی دیگه هیچ اثری از سلینا نبود. انگار که سلینا وارد بیمارستان شد، ولی اونی که خارج شد یه آدم دیگه ای بود که داشت نقش اون رو بازی میکرد. به مرور مردم متوجه تفاوت‌ها شدن. صداش، چهرش، رفتارش و حتی اینکه دیگه کنسرت یا توری برگزار نمی‌کرد. همه چیز عجیب بود تا وقتی اسناد اپستین منتشر شد و یکی دیگه از قربانی‌های احتمالی این زنجیره رو افشا کرد. کسی که ظاهراً کلون شده بود. این فرد کسی نبود جز سلینا گومز.
طبق رسم همیشگی یه بیوگرافی خیلی کوتاه ازش میدم. میدونم که اکثرتون میشناسینش، ولی برای اینکه ویدیو کامل و منسجم باشه نیازه یه کوچولو از زندگیشو براتون بگم. سلینا مری گومز متولد سال 1992. اون با بازی توی مجموعه تلویزیونی بارنی و دوستان کارشو در هالیوود شروع کرد و بعد با بازی در سریال جادوگران محله ویورلی که موفق ترین سریال دیزنیه به شهرت جهانی رسید و خودش رو به عنوان یک بازیگر فوق‌العاده به دنیا معرفی کرد. بعد از موفقیت سریال کریر خوانندگیش رو شروع کرد و رکوردهای زیادی زد. سلینا همه جا بود، مخصوصا بعد رابطه جنجالیش با جاستین بیبر تو زمانی که جفتشون تو اوج شهرتشون بودن. این رابطه باعث رشد بیشتر هر دوتاشون شد، ولی هیچ کدوم ازش سالم بیرون نیومدن. سلینا در سال 2017 به عنوان زن سال معرفی شد و در سال 2020 به عنوان یکی از تأثیرگذارترین افراد جهان. در 17 سالگی کم سن‌ترین سفیر یونیسف شد و 19 رکورد جهانی گینس هم ثبت کرد. همه عاشقش بودن. اون نمونه یک دختر کامل و زیبا و موفق بود. ولی از سال 2017 یعنی بعد از جراحی کلیه‌اش که به خاطر بیماری لوپس از کار افتاده بود، دیگه هیچ اثری از سلینایی که تمام دنیا دنبالش می‌کردن نبود. مخصوصا بعد از اینکه با فاصله کمی دوباره توی بیمارستان روانی بستری شد. این دختر اونی نبود که از بچگی تماشاش کردیم. خیلیا اونو به بریتنی اسپیرز دوم تشبیه می‌کردن. هر دوشون دخترهای کم سن توی هالیوود بودن. هر دو از دیزنی اومدن، هر دوشون خواننده بودن و هر دو جنجالی ترین رابطه هالیوود رو داشتن و شایعه کلون شدن هر دوشون پخش شده بود. در نهایت هیچ اثری ازشون نبود. یه آدم دیگه شده بودن. حتی بریتنی اسپیرز یک آهنگ خونده راجع به این قضیه که اسمش هست مونالیسا، که این آهنگو به صورت غیرقانونی پخش کرد و توش داره میگه که اون دختر خیلی معروفه، همه اون رو میشناسن، همه میخوان اون باشن، اون تکرار نشدنیه، ولی چیزی که مردم نمیدونن اینه که اون رفته و کسی که دارن میبینن یک کلونه. راجع به بریتنی اسپیرز ویدیوهای زیادی ساختم که توی دیسکریپشن براتون میذارم، اگه براتون جالب بود برین تماشا کنید. هیچکی نمیدونست دلیل این همه فروپاشی روانی پیاپی چیه. بدنش هر روز کارو براش سخت‌تر میکرد. بعد از فروپاشی روانی دوباره بستری شد. کارکنای بیمارستان میگن چند بار سعی داشته از بیمارستان فرار کنه که دستگیرش کردن و دوباره بستریش کردن. اون موقعی که اینو شنیدم، اینو خب چند سال پیش شنیده بودم، ولی اصلا برام عجیب نبود. نمیدونم چرا. باید برای من عجیب می بود، چون که هم کانیه وست هم بریتنی اسپیرز دقیقاً همین روال رو طی کرده بودن. هر دو میخواستن فرار کنن، هر دو میگفتن به زور اونا رو دارن یک سری دارو بهشون میخورونن و مجبورشون میکنن کارایی رو بکنن که نباید بکنن و ظاهراً سلینام توی همچین شرایطی بوده. هم کانیه هم بریتنی وارد بیمارستان روانی شدن و دیگه هیچ وقت اون آدم سابق نشدن. خیلی‌ها معتقدن که توی اون بیمارستان‌های روانی روشون MK اولترا انجام شده که یک ویدیوی کامل ازش دارم اینجا میذارم، ولی برای اونایی که نمیدونن یک پروژه بوده که برای کنترل ذهن افراد انجام میشده و واقعیه، اسناد و مدارکش موجوده و توی هالیوود داره اجرا میشه که کانیه وست و بریتنی اسپیرز و کاردی بی از علنی ترین قربانی هاشن و حالا این زنجیره مریض هویت یک قربانی احتمالی دیگه رو لو داده و اون شخص کسی نیست جز سلینا گومز. سلینا بعد از برگشت از بیمارستان تغییرات زیادی کرد که به خاطر بیماریش برای مردم عادی بود، ولی از یه جایی به بعد انگار یک جرقه یا تلنگر باعث شد مردم یک بار دیگه به این قضیه نگاه کنن. بعد از اینکه از بیمارستان مرخص شد یا شاید نشد، نمیدونیم، شاید اصلا زنده بیرون نیومده و یکی دیگه رو آوردن، دیگه نمیتونست اجرای زنده داشته باشه. کسی که سالها جلوی میلیون ها نفر بهترین کنسرت ها و اجراها رو داشت دیگه حتی نمیتونست آهنگ خودش رو بخونه و این توی مراسم گرمی خیلی تو سوخت میزد. من با سلینا گومز انگلیسی یاد گرفتم. من عاشق تمام کارهایی بودم که انجام میداد، واقعا طرفدارشم، ولی اون اجرا بدترین اجرای سلینا بود. خیلی بد بود، خیلی بد بود. حتی آهنگ خودش رو نمیتونست که بخونه، واقعا بد بود. که بعداً خبرگزاری ها گفتن که انگار قبل این اجرا پنیک اتک داشته و به خاطر این اتفاق افتاده. ولی بعد از اون سلینا دیگه اجرای خاصی نداشت، نه توری برگزار کرد، نه کنسرتی گذاشت، نه هیچ چیز دیگه. و این خیلی عجیبه که سلینا گومز دختر صحنه دیگه هیچ وقت نمیخواست روی صحنه بیاد. غیر از همه اینا، تون صدای سلینا موقعی حرف زدن یا خوندن به کل عوض شده. میدونم آدما بزرگ میشن و تغییر میکنن، ولی سلینا همون موقع که اون اتفاقات براش افتاد 25 سالش بود.
بچه نبودش که بگیم اوکی این بزرگ شد و تغییر کرد. 25 سالش بود. اکثر تغییرات انجام شده بودن و این همه تغییر یه کوچولو غیر عادیه. من نمیتونم خیلی راحت این رو بپذیرم که این آدم همین آدمه یا کسی که این صدا رو داشته. Definitely just throw my phone away. But it's nice because I get home and everyone's like, "Oh, Selena, we missed you. It's so good to see you." And then الان اینجوری حرف میزنه. You know, I will say when I'm with my sister or we're in the car. اصلا همه اینا به کنار، من باورم نمیشه اون سلینا گومز پای بنی بلانکو رو ببوسه. این آدم اصلا اون آدم نیست و میدونم آدما بعد تروما تغییر میکنن، ولی نمیدونم دوست دارم که کلون شده باشه یا نشده باشه. میدونی چی میگم؟ همچین حسی دارم. همه اینا باعث شد مردم نگران شن و دنبال سرنخ‌ها بگردن. تا 1 سال پیش بعد از اینکه FBI اسناد و مدارک جزیره اپستین رو منتشر کرد که کلی جای بحث داره، چون اسناد همشون سانسور شده بودن، غیر از اینکه خیلی از اسناد اصلا حذف شده بودن و نبودن، اونایی که پخش شده بود سانسور شده بودن. پس چی رو منتشر کردی؟ چه افشاگری کردی؟ این صرفاً یه چیزی بود برای اینکه مردم آروم شن، که فکر کنن چیزی دریافت کردن که در واقع نکردن. بعد از انتشار اون اسناد و مدارک، مردم اسم هر کی که به ذهنشون میرسید رو توی اسناد سرچ کردن تا ببینن کیا تو جزیره بودن، کیا قربانی بودن و کیا به هر شکلی ربطی به این زنجیره مریض داشتن. من اولین کسی که سرچ کردم جاستین بیبر بود، چون دقیقاً توی بحبوحه قضایای پیدیدی بود و خیلی دوست داشتم بدونم که آیا اونجا هم اسمش بوده یا نه. و بعد سلینا گومز رو سرچ کردم. اگه دوست داشتین برام بنویسین که دوست دارین که اسم کیو توی اون فایل ها سرچ کنم و ویدیوش رو براتون بسازم، چون میتونم این کار رو انجام بدم. یعنی یه سریالی بسازم که بیام اسم افرادی که میخواین رو توی اون فایل ها سرچ کنم و براتون توضیح بدم. اگه دوست داشتین برام بنویسین و اگه کانال رو ساب نکردین ساب کنین که اگه ساختم ببینین. وقتی اسم سلینا رو چک میکنی فقط یک ایمیل میاره که توش اسم سلینا گومزه در کنار کلمه دیسایدد. معنی کلمه دیسایدد تصمیم گرفته، ولی با یک غلط املایی نوشته شده و دای سایدد نوشته شده. یعنی ترکیب 2 تا واژه مرگ و امیدوارم متوجه شده باشین چون نمیتونم بگم. این غلط املایی باعث کلی تئوری و جنجال جدید شد. استفاده از این کلمه، اونم توی ایمیل های اپستین که همه چیز درش رمزی نوشته میشده، مو به تن همه سیخ کرد. توی ایمیل ها از پیتزا پارتی یا پیتزا یا سس یا این جور رمزهای استفاده میشده که هر کدوم معنیای عجیبی داشتن و طبعا وقتی تو یک غلط املایی این شکلی میبینی میترسی. یعنی چی دایسایدد؟ آیا خودش رو قربانی کرده؟ راجع به این جلوتر صحبت میکنیم. خلاصه مردم دوباره شروع به واکاوی کل این ماجرا کردن. در سال 2017 سلینا گومز با وودی آلن توی یک فیلم همکاری میکنه. A Rainy Day in New York فکر میکنم. وودی آلن دوست صمیمی جفری اپستین بوده و بارها به اون جزیره رفت و آمد داشته و رابطه خوبی با جفری اپستین داشته. خیلی‌ها معتقدن وودی آلن سلینا رو به جفری اپستین معرفی میکنه. همه چیز از همونجا شروع میشه. بعد فروپاشی روانی سلینا توی سال 2017 که توی بیمارستان روانی بستری شد، جاستین بیبر و هیلی جلوی بیمارستان بودن و جاستین به شدت داشته گریه میکرد، با اینکه رابطهشون تموم شده بوده و جاستین ازدواج کرده بوده. یعنی خب جاستین مووان کرده بوده تا حد زیادی و افسردگی یا فروپاشی روانی اکست چیزی نیست که باعث شه زجه بزنی. میدونی چی میگم؟ خیلی طبیعی نیست که برای فروپاشی روانی اکست تو جلوی بیمارستان با زنت بشینی گریه کنی. نمیدونم، من نمیخوام قضاوت کنم، ولی دارم میگم اون همه ناراحتی انگار از چیز دیگه ای بوده. انگار یه اتفاقی افتاده بوده که به مردم گفته نمیشده. یه سری تئوریا میگن دلیل گریه جاستین این بوده که میدونسته ممکنه سرنوشت بریتنی و کانیه از آن سلینا بشه و یک سری هم میگن اون گریه میکرده چون میدونسته که سلینا دیگه وجود نداره. حتی اگه مستند زندگی خود سلینا رو تماشا کنین، My Mind and Me، ذهن من و من، دائما راجع به فروپاشی های روانی سلینا صحبت میشه. از یه جایی کلا میپره، مثلا یه سالی یهو میپره چند سال بعدش و هیچ صحبتی راجع به اون تایملاین نمیشه. اینم برا من عجیبه. جاستین یک تتو رو دستش داره که عکس سلیناس روی مجله ال یا ال، من تلفظ درستش رو نمیدونم،
یه عکس از سلیناست که روی جلد مجله بوده و پشتش بال فرشته اضافه کرده. خیلی‌ها میگن این به این معنیه که سلینا از بینمون رفته و این یه نشونه است، اون بالهای فرشته معنیش همچین چیزیه. و حالا یه تئوری که خیلی وایرال شده دوباره، از قدیم این بوده ولی الان خیلی وایرال تر شده. اون موقع که اینو خونده بودم از چند سال پیش هیچ وقت جوری نبودش که بخوام برم سمتش یا ویدیو بسازم راجع بهش، چون خیلی تئوری نبودش که میدونی من رو جذب کنه یا کاری کنه که قبول کنم، نمیدونم. و تئوری اینه که جاستین و سلینا یه بچه داشتن که این بچه الان همون بچه کورتنی کارداشیانه که ظاهرا اون نگهداری میکنه ازش. انصافا اگر که عکسش هم ببینین خیلی شبیه جاستین و سلینا گومزه. و خب ما بارها راجع به این صحبت کردیم از سالها پیش که ایلومیناتی یک سری قوانین داره مثل قربانی دادن و راجع به اپستین صحبت کردیم که یک سری بچه ها دزدیده میشن یا فروخته میشن به این افراد و به اون جزیره میرن. همشون یه جورایی انگار که از یک منشأ دارن میان. یه بچه‌ای به یک شیطانی داده میشه، حالا اون شیطان یا نمادینه یا آدم جفری اپستینه، نمیدونیم. ولی طبق تئوری ها برای همون قوانین الیت ها یا ایلومیناتی یا اپستین، هرچی که میخوای اسمش رو بذار، اونا مجبور بودن که بچهشون رو قربانی کنن و سلینا موافق این کار نبوده و نمیخواسته این اتفاق بیفته و گفته که به جای بچم من رو بگیرید. ببین خیلی دراماتیک و داستان قشنگیه، ولی نمیدونم هیچ وقت کاری نکردش که من بیام بررسیش کنم. اما این تئوریه که الان خیلی همه دارن صحبت میکنن راجع بهش، مخصوصا به خاطر اینکه واقعا بچه کورتنی خیلی شبیه جاستین و سلیناست. و همین جوری که مردم کند و کاف میکردن به آهنگ گست جاستین بیبر رسیدن که وایسین اول تکستش رو براتون بخونم. I know you crossed a bridge that I can't follow. من میدونم تو از یک پلی رد شدی که من نمیتونم دنبالت بیام. خیلی شبیه مردنه. I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. میخوام این رو بدونی که درسته من نمیتونم نزدیکت باشم ولی به روح تو بسنده میکنم. این آهنگ واقعا انگار برای فردی خونده شده که فوت شده. I miss you more than life. من بیشتر از هر چیزی، بیشتر از زندگی دلم برات تنگ شده. And if you can't be next to me, your memory's ecstasy. و اگر که تو نمیتونی نزدیک من باشی، خاطرات تو مثل اکستاسیان. I miss you more than life. من بیشتر از هر چیزی دلم برات تنگ شده. و اجرای این آهنگ خیلی جنجالی بود چون جاستین واقعا ایموشنال بود، انگار داشت گریه میکرد، واقعا ناراحت کننده بود اون اجرا. و دور و بریاش، آدم‌های نزدیک بهش، دوستای صمیمیش، حتی زنش واقعا غمگین بودن وقتی که جاستین رو میدیدن یا گریه میکردن. انگار چیزی رو میدونستن که مردم نمیدونستن. انگار واقعا جاستین یک شخصی رو از دست داده بوده که این آهنگ رو برای اون خونده و بقیه این رو میدونن. جالبه که خود سلینا گومز هم یه آهنگی داره به اسم Ghost of You که اون آهنگم خیلی قشنگه. و الان با دونستن همه اینا، اون آهنگای معنی دیگه ای میدن. خیلی هم معتقدن که سلینای الان در واقع جینا دیویسه. وقتی میمیک صورت و صداشون و نوع حرف زدنشون رو کنار هم میذاریم، واقعا تشخیص سخته. Entertainment stuff made specifically for them, like even preschool shows, seem wildly imbalanced. Sister, or we're in the car. Sometimes, like Who Says is one of the songs that, but I was 16 and that's more of a nostalgic feeling. But no. حالا توجهتون رو جلب میکنم به کاور یک آلبوم در دهه 1980. Bro, tell me that's not Selena, dude. John, pull out a photo, bro. That's her, dude. Wait, that's her, dude. Wait, bro, that's her, dude. یک زن درست شبیه سلینا، مو نمیزنه باهاش، انگار واقعا خود سلیناست که تو زمان سفر کرده. و باور کنید که کلونینگ واقعیه. من بین همه تئوری هایی که مطرح میشه همیشه کلونینگ برام قابل باورتره، چون میدونم که علمیه و ثابت شده است و این کارو کردن قبلا. کلی مقاله منتشر کردن از قبل که میتونن با داشتن ژنت بارها تو رو
تکرار کنن، بارها تو رو از نو تولید کنن. و این اولین باری نیست که ما همچین چیزی میبینیم که یه سلبریتی توی یه عکسی از سالها قبل وجود داره. یک سری عکس‌ها هستن از شاید 200 سال پیش که توی عکس معروف ترین سلبریتی های حال حاضر دنیا دیده میشن. هم نیکولاس کیج، هم لئوناردو دیکاپریو، جانی دپ، ایلن دی جنرس، جیمی فلن، مارک زاکربرگ، این آقای توی حس ششم، این یکی آقای جاستین تیمبرلیک و کلی آدم دیگه که عکساشون از 200 سال پیش موجوده که اون موقع هم افرادی بودن با همین قیافه و معروف بودن. و یه تئوری هست که میگه یک سری افراد هستن که دائما در همه جای تاریخ دیده میشن و به قدرت و شهرت میرسن. این افراد کسایی هستن که یا دائما کلون میشن یا اگه بخوایم رادیکال ترش رو بگیم همیشه هستن و هیچ وقت نمیمیرن. من اولیو بیشتر قبول دارم، همیشه کلونینگ رو بیشتر قبول دارم. اینکه تو یه ژنی، حالا به اصطلاح شاید تو قبول داشته باشه که ژن برتره، اون رو نگه داری و دائما توی جای تاریخ از اون استفاده کنی، خب منطقی تره تا اینکه زمان سفر کنی. میدونی؟ خب یه چیزی که توی تمام تایملاین های سلینا گومز گم شده، همینجوری که داشتم میگشتم هی با خودم میگفتم اوکی تو اون تایم چه اتفاقاتی ممکنه که افتاده باشه؟ آیا همش همین تئوری هاست؟ آیا هیچ چیز دیگه ای موجود نیست؟ همه ستاره هایی که همزمان با سلینا گومز توی دیزنی کار میکردن مثل مایلی سایرس و دمی لوواتو با احتیاط دست و پنجه نرم میکردن و وقتی که از اونجا بیرون اومدن به صورت علنی احتیاط داشتن. حتی خود دمی لوواتو میگفتش که سر فیلم ها به همون یه سری مواد میدادن که بتونیم بیشتر کار کنیم و به نظر من سلینا هم احتیاط داشته، چون که جاستین بیبر هم احتیاط داشته و این خب پارتنر جاستین بیبر بوده، دائما با هم بودن و واقعا تاثیر میذاره. دوستاش هم احتیاط داشتن و اون هم توی همون جو مریض کار میکرده. بارها توی کمپ های ترک احتیاط یا جاهایی که مواد میفروختن دیده شدن، ولی صرفا مثل دمی لوواتو و مایلی سایرس اونقدر علنی نشد، چون تیمشون خیلی بهتر عمل کرد که هیچکی متوجه این اتفاق نشه. واقعا سلینا گومز حکم قدیس رو داشت جلوی تمام ستاره های اون زمان و نمیخواستن این تصویر خدشه دار شه. توی مستندش هم هیچ اشاره‌ای به این قضیه هیچ وقتی نشده، ولی حس میکنم یه قسمتایی از اون تایملاین میتونسته این اعتیاده باشه. خیلی ها معتقدن که سلینا گومز هم مثل دمی لوواتو اووردوز کرده بوده و جونش رو به خاطر همین از دست داده بوده. تئوریای خیلی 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 مختلفی هست که واقعا نمیدونم کدومشون رو بیشتر بررسی کنم، ولی این تمام تئوریایی که تا الان توی اینترنت موجوده. آیا سند و مدرکی هست که سلینا گومز همون سلینا گومز سابقه؟ خیر. آیا مدرکی هست که کلون شده؟ خیر. آیا کلونینگ واقعیه؟ بله. آیا اگه کسی رو کلون کنم ما قراره متوجه شیم؟ خیر. واقعا نمیدونم که دوست دارم کدوم رو باور کنم که سلینا گومز توی اون زمان از بینمون رفته و الان یک کلون اینجاست، یا اینکه این همون سلینا گومز قبلیه. چون چیزی که الان دارم میبینم واقعا متفاوته، چون من همیشه دنبالش میکردم. الان حتی آهنگای خودش رو دوست نداره، دائما خودش رو با بقیه مقایسه میکنه و این چیزی نیست که سلینا بود. تنها چیزی که میتونم به قطع بپذیرم اینه که هالیوود یک قربانی دیگه گرفته، همون کاری که با کانیه وست یا بریتنی اسپیرز کرد که ما دائما منتظریم که بریتنی اسپیرز برگرده. اون جلوی میلیاردها نفر نابود شد و همه دارن تو اینستاگرام میبیننشا، ولی هیچ کی باور نداره که این همون بریتنیه. خودش هم یه آهنگ خونده بود و گفته بود که کلون شده و بعدش دیگه بریتنی رو ندیدیم. همون جوری که سلینا گومز دیگه اون سلینا سابق نیست. شاید ما دیگه نباید منتظر باشیم، ولی پروژه کلونینگ چیزیه که واقعیه و داره اتفاق میفته. اولین کسی که توی هولوش 20 سال اخیر این قضیه خیلی وایرال شد درش و کلی اون واقعا اون مستندتره آوریل لاوینه و تموم این اتفاقات این سوال رو برای من به وجود میاره که آیا هالیوود یک کارخونه کلونسازی بزرگ از سلبریتی های معروف و موفق داره؟
و در نهایت از شما میپرسم، با تمام سنگینی این بره کفه ترازو که داره میگه که سلینا گومز دیگه اون سلینای سابق نیست و کلون شده، من باید بگم همه اینا تئوریه. و از شما میپرسم که به نظرتون آیا سلینا گومز قربانی شده یا تمام چیزهایی که گفتیم صرفاً عوارض بیماریشه؟ حتما تو کامنت ها برام بنویسین، با هم صحبت میکنیم راجع بهش و شاید یه تئوری جدیدی ساختیم. خب بچه ها، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. کلی مرسی که تا اینجا ویدیو همراه بودین. حتما برام کامنت بذارین، همه کامنت ها رو میخونم و بهشون جواب میدم. فراموش هم نکنین که کانال رو سابسکرایب کنین، زنگوله بغلش هم بزنین که هر وقت که ویدیو گذاشتم اولین کسی باشین که میبینتش. و با هایپ کردن ویدیو کلی میتونین توی ساختن ویدیوهای بهتر کمکم کنین. من پنامم و اینجا ویک شوه. تا یه قسمت دیگه از ویک شو، خداحافظ.